شاهرخ مردی از نیشابور در روز عادی با سنگ فیروزه‌ای روبرو میشه که سرنوشتشو با دیو سفید به هم میزنه. سلام رفقا، اگه به ویدیوهای ترسناک و داستانهای ترسناک علاقه دارین، قبل از شروع داستان حتما همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، لایک یادتون نره و زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای جدیدمونو میبینه. بشنویم داستان امشبمونو از زبون شاهرخ. سلام، من شاهرخم، یکی از همون مردای نیشابوری که هیچ وقت زندگی راحت و آرومی نداشت. نه پدر و مادری که دنبالم بیفتن و به فکر حال و روزم باشن، نه هیچ کسی که دلش بسوزه برای من. از بچگی یه جورایی تنها بودم، انگار که تو این دنیا فقط خودم بودم و بس. پدر و مادر من از هم جدا شدن متاسفانه. مادرم همیشه یه گوشه میشست و با غم تو چشماش منو میسوزوند. پدرم که اصلا به هیچ چیزی علاقه نداشت غیر از خودش. من همیشه تو کوچه ها بودم و تنها میرفتم و میومدم. روزا همه بچه ها با مادراشون بازی میکردن، اما من نه. به جای بازی با بچه ها تو کوه میرفتم دنبال سنگ فیروزه. میدونی چرا؟ چون اون سنگا همیشه برام جذاب بودن. همیشه از وقتی یادم میاد از تو کوها میرفتم، سنگا رو پیدا میکردم، یه دست نوشته کوچیک و شکسته از سنگای فیروزه میبردم و میفروختم. بیشترم به انگشتر سازا. از همون وقت که دیگه کم کم پول در می آوردم، همین بود که زندگیمو میچرخون. یه مغازه کوچیک زدم، همیشه خاکی و پر از گرد و غبار بود و خاک روی فیروزه‌ام میشست. مردم از سنگای فیروزه من میخریدن. منم به کارم ادامه دادم. زندگی راحتی هم نداشتم، اما خب کجا زندگی راحتی داشتم؟ نه پدر داشتم که بهم کمک کنه، نه مادری که دلش برام بسوزه. تنها چیزی که داشتم همون سنگا بودن. هر روز میرفتم قنات، سنگا رو میشستم، کمی آب میبردم و زندگیو میچرخوندم. یه زخمی داشتم روی شکمم، یادگاری از یه معامله با یه دیو سفید. بله، یه دیوی که نه تو خواب دیده بودم نه تو قصه ها شنیده بودم. این زخم از همونجا مونده. این داستانی که دارم برات میگم از همون روزی شروع میشه که رفتم قنات. درسته، اون روز مثل همیشه با یه سطل چرمی رفتم قنات که آب بردارم. داشتم سنگای فیروزه‌ای که پیدا کرده بودم و میشستم. صدای چیک چیک آب میومد. منم داشتم میرفتم به قنات که یه دفعه دیدم یه دیو سفید ایستاده ته قنات. نه، اینو درست میگم، دیو سفید. باور نمی کنی، اما همونجا بود. از ترسیه نمیدونستم چی کار کنم. یه لحظه دیدم دیو هیچ قصدی برای حمله به من نداره. از جاش تکون نخورد، انگار که منم بخشی از اون قنات بودم. اولش یه سطل چرمی که همون اول دستم بود و پرت کردم توی صورتش، ولی هیچ عکس‌العملی از خودش نشون نداد. بعد از چند دقیقه منو دید که بهش میگم مگه دیو نیستی؟ چرا به من حمله نمی کنی؟ اون دیو فقط با یه لبخند گفت تو خیلی شجاعی، من دیو محافظ هستم، شاید بشه با هم کار کنیم. با حرفش منو به خودم آورد. اولش گیج شدم، اما بعد دیدم این دیو قصد بدی نداره. گفتم چی کار میکنی اینجا؟ گفت من از آب محافظت میکنم. اینجا من نگهبانم، نگهبان این قنات. اگر بیای میبینی اینجا همه چیز با هم هماهنگ شده. بعد ادامه داد من تو رو چند بار تو غارای علی میدان و کلاته دیدم. چرا انقدر دنبال فیروزه‌ای پسر؟ چرا از پدرت پول نمیگیری مثل بقیه؟ خب منم بدون اینکه بخوام شروع کردم به تعریف کردن زندگیم. از اون روزایی که پدر و مادرم جدا شدن، از اون روزایی که هیچ کس به فکر من نبود. گفتم که خودم تنها باید همه چیزو به دوش بکشم. دیو انگار حرفای منو درک کرده باشه. با آرومی بلند شد و گفت کجا زندگی میکنی؟ گفتم مغازه دارم و یه خونه کوچیک. دیو یه نگاهی کرد و گفت منم تو این غارا و قنات‌ها زندگی میکنم. میخوای منم با تو زندگی کنم؟ یه لحظه با خودم فکر کردم، یه ذره اخم کردم، ولی آخرش گفتم باشه، بیا با هم زندگی کنیم.
دیوم یه خنده بلند کشید و منو سوار کولش کرد و بعدش هم شروع کرد به پرواز کردن. به جایی رسیدیم که خونه من بود. وارد حیاتش شدیم. دیوم پشت سرم اومد. نشستیم تو حیات. دیو گفت حالا که زندگی تو تعریف کردی نوبت منه که شب گرگومیش و شبی که به دنیا اومدم و برات تعریف کنم. شبی که مردم دلشون نفرت داشت. من به دنیا اومدم. من از نفرت و جنگ و سیاهی به وجود میام. اون شب خیلی حرف زدیم. دیو از تولدش تا روزی که تبدیل به نگهبان قنات شد همه چی رو تعریف کرد. منم گوش میکردم به حرفاش. فکر میکردم که بهترین رفیقم شاید همین دیو باشه. ولی خب میدونی کجا نگهبان شد؟ شبی که 2 از کشاورزای روستا آب و روی مردم بستن. آره، آب روستا رو بردن کشیدن سمت زمیناشون و آب و روی مردم بستن. همین. و اینم نگهبان شد از اون روز و آب و روی مردم باز کرد. ما فکر میکردیم کار خدا بوده، کار خود مردم بوده، ولی نه، هم کار خدا بوده هم کار دیو. ازش پرسیدم که اون کشاورز کی بوده، ولی هیچ جوابی نداد. گفت خودت بعدن میفهمی. صبح روز بعد وقتی که از خواب بیدار شدم همه چیز یه جورای دیگه به نظر میرسید. دیوم هنوز کنارم بود، روی همون تختی که دیشب پیشش کنار آتیش خوابیده بودم. شب قبل اصلا نفهمیدم چجوری خوابم برد، ولی دیگه ترس از اون موجود رو نداشتم. رنگ سفیدش، چهره ترسناکش. ولی از وقتی دیو شناختم یه جور عادت کردم بهش، مثل رفیقی که به نظر نمی رسید هیچ وقت بخواد ضرر بزنه. گوشه ای از حیاط سنگای فیروزه‌ای که دیروز جمع کرده بودم توی یه سد چرمی دراز افتاده بودن. دیوم همونجا نشسته بود و بهشون نگاه میکرد، یکم با تعجب. بعدش یهو سمتشو کرد و به من گفت این سنگا چه ارزشی برای شما انسانا داره؟ منم یه نگاهی بهش کردم و یه جورایی انگار سنگا براش اهمیتی نداشت، فقط داشت به من نگاه میکرد. گفتم اینا با ارزشن، خیلی قیمتی‌ان. گفتم برای شما چه ارزشی داره؟ دیو گفت دیگه باید بریم شاهرخ، سنگا که جمع شد، حالا باید دست به کار بشیم. دیو همینطور که به سنگ اشاره میکرد حرکت کرد، انگار دوست نداشت جواب اینو بده. منم با خنده گفتم آره، ولی جواب سوالمو ندادی. ولی خب مطمئن نیستم این سنگا بتونن خیلی به درد شما بخورن. اینا فقط یه سنگن، سنگ معمولی. من همیشه از تو کوه میارم. دیو یه نگاهی به من انداخت و گفت تو هنوز نمیدونی چی کار میشه با اینا کرد شاهرخ. این سنگا برای من و تو خیلی با ارزش تر از چیزایی هستن که فکرشو میکنیم. درسته، همینو میخواستم از زیر زبونش بکشم. منم بهش گفتم خب چطور میتونیم این سنگا رو به چیزایی تبدیل کنیم که نه تنها به دردمون بخوره بلکه برای همه مهم باشه؟ دیو فقط با یه لبخند سرد گفت نگین‌هایی میسازیم، نگین‌هایی که تو میتونی بفروشی و به کمکشون یه زندگی متفاوت بسازی. اما از همه مهمتر این سنگ‌ها نمادهایی از قدرت هستن، قدرت‌هایی که به دست میاری. من هنوزم نفهمیده بودم اون موقع چطور ممکنه یه سنگ ساده تبدیل به یه نگین قیمتی بشه، ولی این دیو تو این چند روز که باهاش حرف زده بودم خیلی چیزا رو به من نشون داد. درسته که یه موجود عجیب و غریب بود، اما هر وقت باهاش می نشستم حس می کردم یه دنیای جدید رو دارم می بینم. با هم دیگه راه افتادیم به سمت کوه. این دفعه دیو با یه حالت خاصی کنارم بود، انگار میخواست به من یه چیزی یاد بده. یه چیزی تو نگاهش بود که هیچ وقت ازش نپرسیدم. دوست نداشتم بیشتر از اینم دربارش بدونم، فقط دوست داشتم راجع به گذشته‌اش بدونم. اما دیو همیشه از حرف زدن درباره خودش و گذشته‌اش تفره میرفت. به نظر میرسید رازایی داره که نمیخواد کسی ازش با خبر بشه. خب آقا، منم بهش حق میدم. وقتی رسیدیم به کوه من شروع به جمع کردن سنگا کردم. دیو کنارم واسطاده بود، همه چیزو زیر نظر داشت. هوا سرد بود و کوه هم تاریک و سنگلاخی. سنگا رو میزدم و بر میداشتم، ولی دیو هیچ وقت از جاش تکون نمیخورد،
انگار همه چیز برای اون خیلی عادی بود. وقتی یه سنگ پیدا می‌کردم که بیشتر به دلم میشست میگفتم این یکی دیگه خیلی خوبه. دیوم بدون اینکه به سنگا دست بزنه فقط میگفت آره اینا خیلی خوبن، اما فراموش نکن سنگا یه روزی برای کسی میشن که باید مسئولیتشو بپذیره. انقدر خسته شدم. یکم که سنگا رو جمع کردیم دیو به سمت پایین کوه حرکت کرد. منم سنگا رو توی سطل چرمی انداختم و دنبالش رفتم. وقتی به قنات رسیدم دیو به من گفت حالا وقتشه که سنگا رو به کار بندازیم. اینجا بود که شروع داستان دیو شد. شب تو حیاط نشسته بودیم. دیو داستان خودشو شروع کرد. حرفایی که ازش شنیدم واقعا باور نکردنی بود. دیو در حالی که به آسمون نگاه میکرد گفت همون جوری که دیشب گفتم، من از همون روزایی به دنیا آمدم که نفرت و سیاهی در دل مردم بود. من متولد شدم. از اون شب ابرها مردم رو میپوشوندن و تنها چیزی که تو دل اونها بود نفرت بود. گفتم یعنی دیو از احساسات مردم به وجود میاد؟ دیو یه نگاهی کرد و گفت دیشبم گفتم آره، از نفرت، از ترس، از غم. وقتی که مردم به هم دیگه آسیب میزنن، وقتی که دلشون پر از دشمنیه. ما دیوا به دنیا میاییم اما همیشه تو سایه زندگی میکنیم، چون میدونستیم که هیچ کس نمیفهمه ما چرا اینجا هستیم. ما فقط میخواستیم از چیزایی که مردم بهش نیاز داشتن محافظت کنیم، حتی اگه هیچ کس ندونه. من به حرفای دیو که گوش میکردم و دلم پر از سوال بود بهش گفتم پس این همه سال تو زیر زمین بودی، هیچ وقت هم به هیچ کس خودتو نشون ندادی؟ دیو یه نفس عمیقی کشید و گفت نه، به جز یه نفر. هیچ وقت من دیگه به کسی خودمو نشون ندادم، اما تو متفاوتی. من نمیتونم به تو کمک کنم تا دنیا رو بهتر ببینی، نه فقط از طریق سنگا بلکه از طریق درک و فهم میتونم کمکت کنم. بهش نگاه کردم و گفتم پس اون یه نفر منم. چقدر خوشبختم. یهو دیدم دیو دستشو گذاشت روی شونم. خیلی داغ بود، خیلی سنگین و محکم، انگار از جنس فولاد بود. بعد آروم زیر گوشم گفت نه پسر، اون یه نفر تو نیستی، یکی به جز تو منظورم بود. مشغلامی که آب روی مردم روستا بست. از اون آدم نفرتم میگیره. زنده موند، ولی اگه دوباره برگرده دیگه نمیذارم زنده بمون. گذشت روزها. من و دیو کنار هم به کارمون ادامه دادیم. سنگا رو جمع میکردم، دیوم تبدیلشون میکرد به نگینای درخشان. اما شبها ولی روزا میرفت محافظت میکرد از قنات، از مال مردم. از دیو یاد گرفتم که همه چیز برای قدرت نیست. شاید برات عجیب باشه، ولی بعضی وقتا حس میکردم دیو به من بیشتر از هر کسی تو این زندگی شناخت داره، نزدیکتره. این دیو با همه ترس و وحشتی که همراه داشت یه جورایی برام مثل یه دوست شده بود، یه خانواده‌ای که اصلا نداشتم. خیلی وقتا میرفتم و برای خودش داستانه زندگی تعریف میکردم. اونم همیشه گوش میداد، اما یه چیزی بود که هنوز از ذهنم نرفته بود. سوالی همیشگی. دیو هیچ وقت به من نگفت که چرا به من اعتماد کرده. چرا من یه مرد عادی بودم، یه آدم ساده که فقط دنبال سنگای فیروزه میرفتم و تو اون قنات میشستمشون. چرا باید منو انتخاب میکرد؟ چرا میخواست به من کمک کنه؟ همیشه فکر میکردم ممکنه یه نقشه‌ای در کار باشه. شاید دیو چیزی میخواد که من هنوز متوجه نشده بودم. اون روزا یه اتفاق عجیب افتاد. صبح زود بود که دیو گفت امروز باید بیشتر مراقب باشیم شاهرخ. دیگه وقتشه که توجه بیشتری به اطراف بندازیم. گفتم چی شده؟ دیو یه نگاهی کرد و گفت یکی دوباره داره نزدیک میشه به قنات و چیزی که تو فکر میکنی اینه که ممکنه بخواد آب رو ببنده. یه جور کارشکنی. یکی از کشاورزا، محمود دوباره داره بر میگرده. ممکنه ضرر بزنه. من شوکه شدم. محمود، اون که همیشه به نظر آدم درستی میومد، چرا میخوای بگی این قصد خرابکاری رو داره؟ دیو خودشو یه تکون داد و گفت تو باید بفهمی که همیشه اون چیزی که تو میبینی واقعی نیست. دفعه پیشم کار محمود بود.
مردم گاهی اوقات برای رسیدن به خواسته هاشون هر کاری میکنن. محمود ممکنه در ظاهر خوب باشه ولی دلش یه نقشه دیگه داره. من هنوز نمیخواستم باور کنم. محمود کشاورز که همیشه کمک میکرد و از زمینش مراقبت میکرد. غیر ممکن بود. اما چیزی تو نگاه دیو بود که منو به فکر انداخت. شاید اون درست میگفت. شاید من اشتباه میکردم. یا شایدم دیو اشتباه میکرد و من درست فکر میکردم. اما روز بعد همه چیز مشخص شد. روز بعد درست وقتی که من و دیو به قنات رفتیم صدای پای کسی از دور شنیدیم. برگشتیم و دیدیم محمود کشاورز داره میاد طرفمون. با تردید به دیو نگاه کردم و دیوم سرش تکون داد. گفت نگران نباش شاهرخ، باید این موضوع رو با هم حل کنیم. محمود با لبخند به من نزدیک شد. دیوم سری قبل از اینکه محمود برسه سری قایم شد و خودشو پنهان کرد. گفت سلام شاهرخ، چه خبر؟ گفتم چرا اینطوری حرف میزنی؟ انگار هیچ چیزی عادی نیست برات. گفت اینا رو ولش کن. امروز چی کار میکنی؟ میخوای بری کدوم غار؟ گفتم شاید نرم. محمود یکم مکث کرد و گفت میدونی شاهرخ، من فکر میکنم باید یه چیزی از قنات بزنم. این آب دیگه برای همه کافی نیست. باید یه تصمیم جدی بگیریم. یهو دیدم دیو خودشو نشون داد. گفت هیچ کس حق نداره دست به آب بزنه. این آب برای زندگی مردم لازمه. تو نمیتونی به این راحتی دست به کاری بزنی که همه چیزو خراب کنه. محمود از اینکه دیو اینطوری واکنش نشون داد و خودشو ظاهر کرد کمی متعجب شد. اما زود این تعجبش جای عصبانیت رفت. گفت تو کی هستی؟ کی هستی که اینجوری دستور میدی؟ تو یه دیوی، یه موجود عجیب و غریب هستی که هیچ وقت نباید در کار انسانها دخالت کنی. دیو یه نگاهی به من کرد و بعدش خودش برد به سمت محمود و گفت من نگهبان این آبم و این زمین. تو اگه نمیخوای دست از خرابکاری برداری مجبورم اقدامی دیگه ای کنم. محمود. من پشت محمود بودم، دیو روبروش. محمود بدون اینکه حرفی بزنه دستشو به سمت کمرش برد. من دیدم یه خنجر زهرآلود بیرون آورد. اینجا بود که همه چیز تغییر کرد. دیو سریع واکنش نشون داد و دست محمودو گرفت. اما محمود مثل یه آدم ساده نبود. با تمام قدرتش سعی کرد خنجر رو به دیو بزنه. در همون لحظه که دیو دستشو گرفته بود محمود با یه حرکت سریع خنجر رو به پهلوی دیو فرو کرد. من بودم و دیو بود و محمود و خنجر. ولی من تو دستم یه سنگ داشتم، همون سنگای فیروزه که داشتم میشستم. دیو داشت ناله میکرد و دستش از روی پهلوش برداشت. خون سیاه رنگ از پهلوش جاری شد. دیو به زحمت گفت این کار محمود بود. دیدی این کار آدمیه که هیچ درکی از آب و زندگی نداره. من از این که دیدم دیو زخمی شده خیلی شوکه شدم. حتی توی بدترین کابوس هام این رو تصور نکرده بودم. دیو که همیشه انقدر قدرتمند به نظر می رسید حالا اینطور بی‌دفاع افتاده بود. اما میدونستم که این دیو یه نقشه داره. شاید میخواست من نجاتش بدم. در واقع این نقشش شاید بوده. دقیقاً اماره نقشش بود، چون واقعاً دیو قدرتی داشت که میتونست محمودو مچاله کنه. همینجا بود که باید تصمیم میگرفتم. من سریع رفتم جلو در حالی که محمود هنوز داشت خنجرش رو روی هوا تکون میداد. دستمو بردم سمت همون سنگی که داشتم میشستم. بی معطلی به سمت محمود برگشتم. سنگو زدم تو سر محمود. محمود با ناله به زمین افتاد. دیو با زحمت بلند شد و به من نگاه کرد. گفت تو باید مراقب باشی شاهرخ. زندگی همیشه اینطور پیچیده است. همیشه باید مراقب انتخابات باشی. من بهش نگاه کردم و گفتم این تصمیم من نبود. مردم باید بدونن که محمود میخواست آبو ببنده، نه من. دیو با یه نگاه عجیب گفت نه، فکر میکنن دروغ میگی. مردم به حرف تو گوش نمیکنن، اما هیچ وقت نمیفهمن تو اینجا شروع کردی. اما هنوز تموم نشده. همین الان باید بری خبرشون کنی. همینجا بود که واقعا مردم فهمیدن کار کی بوده. همونجا بود که سری از پله های قنات رفتم بالا. داد زدم، هوار زدم
آی مردم بیاین ببینین که کار خود محمود بوده. محمود کشاورز، محمود میخواست آب روی شما ببنده و دفعه پیشم همین بود که آبو بست. بیاین و ببینین همین الان خودتون با چشمای خودتون. سریع کل مردم هجوم آوردن به سمت قنات. وقتی رفتیم داخل خود قنات و از پله ها رفتیم پایین، دیدم که دیگه دیو نیست ولی محمود بود. همونجا بود که مردم هجوم آوردن به سمت محمود تا جایی که جا داشت زدنش. انقدر با چوب و بیل و کلنگ زدنش تا خود مزرعش دوید. مردم هم همینجوری دنبالش میکردن و میزدنش. انقدر زدنش که صورتش پر از زخم شد، ولی این زخما حقش بود. از اون روز به بعد من شدم بهترین این روستا، شدم بهترین مردم این روستا. دیوم خودشو به مردم نشون نداد. حتی یه شب اومد کنارم و نشست و گفت محمود، من از همه چی خبر داشتم، برای همین به تو نزدیک شدم، برای همین تو رو انتخاب کردم، برای اینکه انتقامو بگیری از اون محمود. از اون شب اگه هر کاری دیو داشت من انجام میدادم و اگه من کاری داشتم دیو با کمال میل انجام میداد و نه نمیگفت. از اون قضیه دیگه ما شدیم بهترین دوستا و رفیق‌ها برای هم. یه خانواده شدیم. به قول امروزی ها یه اکیپ، یه گروهی که همیشه پشت هم بودن. من از نیشابور بعد از چند سال سفر کردم و خونم آوردم به مشهد. زندگی کردم. یه مغازه انگشتر فروشی فیروزه وا کردم دور حرم و الانم خدا رو شکر با این سن و سالم کار و بارم خوبه و بازارم میچرخه. خدا رو شکر میکنم. بعضی وقتا اگه خدات یه راهی و جلوت میذاره که بده، حتما بد نیست، به صلاحته. اگه یه زخمی میخوری یا یه اتفاقی برات میفته، حتما یه حکمتی توش هست. هیچ چیزی بی حکمت نیست دوست من. تشکر میکنم از راوی عزیز ایرانجن و تمام گروه ایرانجن. داستان امشبونم تموم شد. ممنونم از شاهرخ عزیز که این داستانو برای ما به اشتراک گذاشت. دوستان اگه دوست داشتین ویدیو رو لایک کنید و حتما کانال ما رو سابسکرایب و نظر خودتون رو هم درباره این داستان ها و ویدیوها برامون کامنت کنید. خدا یار و نگهدارتون.